سرزمین من خسته خسته از جفای سرزمین من، بی سرود و بی صدای سرزمین من، دردمند بی دوای سرزمین من.
بچه تو این کلاس کیا افغانی هم؟ اسم چیه؟ زهرا سادات. سادات تو افغانی هستی؟ بله. بچه توی کلاس از پرسیدم که تو کلاس شما کی افغانی هست که بلند نکردم؟ تو خجالت نکشی. در چی خجالت نکشی؟ الان باید کلاس چندم باشی؟ برای چی پس اولی؟ چون پارسال وقتی درس چرا نرفتی مدرسه؟ چون مدرسه خود زیادی میگردن شما نداشته بودن مدرسه تو نشستی توی تو رفتار دوستان، رفتار ایرونی ها باید خوبه؟ رفتار معلومات چطوره؟ هیچ وقت بین تو با یه دانش آموز دیگه به خاطر اینکه افغانی هستی تبعیض قائل شدن؟ مثلا هیچ وقت یه جور باید رفتار نکردن که تو احساس کنی که چون ایرانی نیستی مثلا با این برخورد میکنن؟ خب دوست داری در آینده چی کاره بشی؟ پزشک. خب از هنرمندای افغانی کسی رو میشناسی یا از پزشکای افغانی یا از تحصیلکردهای افغانی؟ رفتار بچه‌ها با بچه‌ها دوست دارید؟ خیلی خوبه؟ مشکلی باشون نداری؟ بهترین دوستت تو کلاس کیه؟ خودت معرفی کنم؟ سوم نوروزی هستم. نوروزی کلاس چندمی؟ سوم. چند سالته؟ 14 سال. باید کلاس چندمی بشی امسال؟ امسال اول دبیر هستم. پس برای چی سوم را هم هستی؟ که پارسال افغانی نگرفتم مدرسه از مدرسه افغانی رو نگرفتم مدرسه میشی؟ یعنی که گفتن کارتاتو قبول نیست و نمیتونی اینجا ثبت نام کنی. به خاطر همین نتونستم. بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت شما شود که کل افغانی که تو ناحیه ما مشغول هستن 2449 نفرن آخرین آمار که داریم و که از این 2449 نفر 1249 تاش دخترن 1200 تاشون هم پسرن. امسال برای ثبت نام پول دادی؟ نه چون که چیز بی سرپرست از بهزیستی فکر کنم نامه آورد از فکر کنم که اینو بیشتر به عنوان کمک هزینه دارن میگیرن، چون فکر میکنم بودن 1/4 سرانه‌ای که برای دانش آموزان ایرانی هزینه میشه اینو پرداخت نمیکنن با توجه به تخفیف‌هایی که میگیرن و نمیدونم بعضیشون چون بخشنامه شرایط خاصی رو برای بعضی ایجاد کرده که نمیتونن بعضا که بی‌وضاحتاً مشکلات خاصی دارن، مریضن، پدرشون حالا به نوعی از دست رفته، اینها رایگانن یا با تخفیف میان.
نهایتا اگر پول پرداخت کنن یه چیز حدود 1/4 هزینه آموزشی رو پرداخت کردن اگر کامل پرداخت. خب بعد الان خرجتون چجوری در میاد خودتون مادر؟ من آبجوز مامانم بعضی بیرون این کار بکنم. چیکار می‌کنی؟ مثلا خونه تمیز می‌کنم. کلاس چندمی؟ دوم راهنمایی. باید کلاس چندم رو میدی؟ اول راهنمایی سنم 13 حالا سن 13-14 ولی اول راهنمایی هستی. چرا؟ چون پول می‌خواستم پارسال چیکار کردی بعد؟ نشستی تو خونه؟ البته سال پیش هزینه کارمون بالاتر بود، این سال تقریبا 1/3 شده این سال بچه‌های ابتدایی هر کدومشون نفر 45,000 تومان قرار شده بودن، راهنمایی‌هامون 50,000 تومان، دبیرستانمون 55,000 تومان، 65,000 تومان دبیرستانم 65,000. مریم قاسمی. چند سالته؟ 13 کلاس چندمی؟ سوم راهنمایی. واسه من شنیدم که تو همه درسش چی رو درسته؟ معدل پارسال چقدره؟ پارسال 15 ترم اول معدل چقدره؟ خب تو الان یاد ببینم شرکت کردی؟ چند سالته؟ کلاس چندمی؟ عجایی الان توی کلاست وقتی بزیدم که پیشی افغانیه تو دست بلند نکرده درسته؟ چی میشن؟ ناراحت میشن از اینکه تو افغانی هستی؟ چرا؟ چند سالته؟ 13 کلاس چندمی؟ کلاس دوم پارسال کدوم مدرسه خوبی؟ پارسال هم همین مدرسه امیری خدمت کنم اینا تا 2 سال پیش جزء پناهندگان حساب می‌شدن و سازمان ملل کمک می‌کرد. این در واقع سازمان ملل به کشورهایی که عوامل امنیتی مشکل دارن هر جایی که مراجعه کنن اینا تحت پوشش آموزشی هست. سازمان ملل تا 2 سال پیش هزینه‌های آموزشی اینا رو به دولت پرداخت می‌کرد. ولی از 2 سال پیش که دیگه افغانستان امن شد اعلام کردن به دولت ما که اینا کشورشون امنه. ما هزینه باید اینا نمیدیم. حالا باید بره. آمارش هست. خدمت شما شد که تو ابتدایی مدرسه حمزه سید الشهدا چیز دخترانمون بنابات هست روستایی که این 96 تا دانش آموز ابتدایی دختر رو پذیرایی میکنه. تو شهرمون هم شهید عباسی مثلا با 50 تا آمار افغانی بالاترین آمار شهریمون تو ابتدایی داره. راهنمایی مدرسه اطرد که مدرسه روستایی هست 47 نفر دانش آموز داره. تو شهر راهنمایی‌هامون مدرسه بعثت بالاترین آمار افغانی داره. دبیرستان روستاییمون مدرسه ابراهیم با 23 تا دانش آموز و تو شهر دبیرستان شهید آمانه دادن. دوست داری در آینده چی کاره بشی؟ دانشگاه هست. دوست دارم در نوروز تو پدر و مادر چه کارن؟ پدرم یک کوچه مادر خانه دارم. پدر قبل از اینکه فوت بشه چه کاره بوده؟ کارتون جمعی می‌کنم. تحصیلات پدر چی؟ تحصیلات مادر؟ پدرم رومان هست. مادر چی؟ مادر خونه.
و تحصیلات پدر مادرت هم میشه بگیم. پدرم تلویزیون هستم، مامانم تقریبا مالکم. هم در پشتاقا. کجا؟ پشتاقا. چند کلاس سواد داری؟ همون تا صبح مادرت چی؟ مادرم هم شغل پدرم کارگره، دوتاشون هم سیکنم. مادرت هم خانه دار؟ پدرم کارگره و پسرم. مادرت چی؟ مادرم کارگره پسرم. هر دوشون افغانی هم؟ علی تو که مادرت ایرانی هم هیچ تو خانواده‌تون برخورد نکردی با اینکه مثلا کسی بگه چرا به مادرت بگه چرا مثلا با یه افغانی ازدواج کردی؟ خب نوروزی برخورد معلم ها با چی شد؟ کلاس سوم دبستان. توی این مدرسه همچین احساسی نکردی؟ نه. تو کلاس سوم دبستان چی بود داستان؟ یه معلم داشتم که من خبر داشت که من مثلا فرق می‌داشت. فرق می‌ذاشت یعنی چی؟ چجوری؟ شاید من اینطوری احساس می‌کردم ولی تجربه داشتم خانم تقوی شده هیچ وقت بین بچه‌های افغانی با بچه‌های ایرانی تبعیض قائل شید؟ هیچ عنوان انسان هیچ فرقی نمی‌کنه. اسلام که مرز نداره. بچه‌های افغانی هم مثل بچه‌های خودمون هستن. خیلی از موارد پیش اومده که ما حتی این بچه‌ها چون غریب هم هستن کشور ما بیشتر تقریبا یه بارهاشون اگه کمک‌های مردمی داشتیم که برای بی‌وزارت در نظر گرفته شده حتی اونها رو تدریج دادیم به بچه‌ها. هیچ فرقی نمی‌کنه. رفتار بچه‌ها با تو مدرسه چجوریه؟ اول تو بودم توی مدرسه خیلی بد اما الان بهتر شد. بعضی موقع تیکه می‌ندازم به فوش میدم. خوبه مشکلی نداری؟ رفتار بچه‌ها تو مدرسه با تو چجوریه؟ مثلا میگه که بری شهر خودتون امکانات نداره به شهر خودتون. رفتار بچه‌های مدرسه هم کلاسیات با هم چجوریه؟ مثلا خوبه بیان بریم تو کشور خودتون. هم بی تفاوت هم تو مشتمل بی تفاوتن معنیش اینه که بهتون بی احترامی میکنن یا اینکه کاری بکنید؟ کار ندارم. همه با هم اینجوری هم فقط با افغانی اینجوری هم بیشتر
از هنرمندای افغانی کسی رو میشناسی؟ یک کسی که میشناسی اسمش رو بگم. پزشکی، مهندسی، دانشمند هم اگر بهش اشکال نداره. یه هنرمند، یه دانشمند، یه پزشک، کسی رو میشناسی که افغانی باشه؟ نه، شاعر، نویسنده، خواننده. جای مادرم خودشون شاعر. اسمش چیه؟ اسمشون متاسفانه چون مثلا نرمانش. بعد شعری ازش خوندی؟ بعد کتابشون داشتم لیسانس داروسازی از یونیورسیتی دانشگاه واقعی 12 سال ایران هستم. کجا به دنیا اومدی؟ شهر خب اگه از اون بپرسم کجایی هستی میگی چی؟ افغان. خواهربردارم چی؟ من اگه از تو سوال کنم که تو ایرانی هستی یا افغانی چی داری؟ اصلیت خانواده ایرانی تو افغانستان. نه، من سوال از خود تو عنوان انسان عاقل میخوام از خود بپرسم که من اگه از مریم قاسمی بپرسم که مریم قاسمی Where are you from؟ مریم قاسمی من چی میگه؟ افغانستان. دوست داری برگردی افغانستان اگر امکانش باشه؟ خب چرا توضیح بده؟ به خاطر اینکه برگردم امکانات نداره بهداشتن و هیچ کشور نداره که بتونه کار خودش بکنه. خب بعد بعدش میخوای برگردی؟ تو قطعا دوست دارم. اگه الان بگم الان بهش فکر کن. دوست داری یه روزی با خانوادت برگردی افغانستان؟ چرا؟ چه خبره؟ میدونم که اونجا نه امکانات داره، جنگه، نه مدرسه درست داره. مثلا من اینجا زندگی کردم با فرهنگ اینجا بزرگ شدم، نمیتونم برم اونجا. اونجا زمان تا آسمان با اینجا فرق داره، جوری دیگه فکر میکنم، دیگه کار میکنم. نمیتونم. چرا افغانی بودن مشکل میدونی؟ مشکل میدونی افغانی بودن؟ نمیدونم، اما فکر میکنم
چجوریه؟ میکنم یه جور مثلا به چشم خریده نگاه چشم هیچ کشوری هم تو کجا به دنیا آمدی عشق؟ اگه من ازت بپرسم که تو کجایی هستی به من چه جواب میدی؟ چرا؟ نمیخوام بدونی یا احمد با من عوض بشه اصلا فکر کنی یا اصلا بهم بگی اصلا بیافت نمیخوام باشه این بهترین دوست توی مدرسه کیه؟ دوست زیاد دارم مثلا رابی، هادی، شرمزده اینا میدونم افغانه ولی هیچ وقت داره فضل توی افغانی‌ها توی ایران گرده همایی هم دارن دور هم جمع میشن کاری میکنن توی آشوبها ماه روزه حسینی میگیره نه بخدا هیچ مبیلگاهی نداره. بسم الله الرحمن الرحیم. این جلسه امروز ما موضوع بحث عدالت اجتماعی از دیدگاه اسلام است و ما این موضوع را با سخنی از رسول گرامی اسلام پیامبر اعظم به امسال به نام نامی خاتم انبیا نامگذاری شده و مقام مرزوی احمدی و ولی امر مسلمین امسال داشتار پیامبر نشده داشته و سخن از رسول الله و با کلام از مولا امیر المؤمنین علیه السلام به موضوع عدالت و مصداق واقعی عدالت بود با دو فراز از سخن این دو بزرگوار بحث عدالت اجتماعی رو به طور مختصر مطرح می‌کنیم. رسول گرامی اسلام فرمود قامت السماوات بالعدل. خدای متعال نظام آفرینش رو مجموعه کون و مکان، زمین و آسمان و اون چه در این مجموعه از موجودات زنده وجود داره از جمله انسان‌ها همه اینها رو بر مبنای عدالت آفرید. امیرالمومنین علی علیه السلام در بحث عدالت اجتماعی یعنی عدالتی که در جامعه بشری که مجموعه از افراد انسان‌ها جزء این جامعه هستند، عدالتی که در جامعه باید پیاده بشه و تحقق پیدا میکنه به اون میگن عدالت اجتماعی. عدالت اجتماعی حوزه‌های مختلفی داره. یکی از حوزه‌های عدالت اجتماعی حوزه‌های مجموعه‌های اجتماعی است و یکی از مجموعه‌های اجتماعی مدرسه یک مجموعه اجتماعی است که مجموعه از دانش آموزان این حوزه و این مجتمع دور هم جمع میشن برای آموزش و فراگیری علم و تعلیم. امکاناتی در اینجا هست، فضای آموزشی، امکانات آموزشی، خود دانش آموزان به عنوان افرادی که باید از این فضا و از این امکانات استفاده بکنن برای تعلیم و آموزش. عدالت اجتماعی اینجا موضوعیت پیدا میکنه که زمان عدالت در این مجموعه برقرار میشه که همه اجزای این مجموعه یعنی همه دانش آموزان از تمام امکانات آموزشی این حوزه اجتماعی بهره‌مند بشن. یعنی هر کس به اندازه حق و استعداد خودش از حقوق آموزشی بهره‌مند بشن و از امکانات استفاده بکنن
و هیچ گونه تبعیض در بهره‌مندی از امکانات این مجموعه آموزشی اعمال نشود. خودم یک چند وقت اینطوری ساعتی کار میکنم، مثلا توی داروخانه‌ها یا یک مدت تقریبا 1-2 ماه توی لال احمد، بعدش چون به ما نمیدن اینجا کار، الان بیکار هستیم. اتفاقی افغانی هستن که مشاغل خوبی داشته باشن توی ایران، تحصیل کرده باشن، مشاغل خوبی داشته باشن؟ والا من ندیدم خانم نبر، چون الان من خودم که در این سطح هستم، من ندیدم. به اصطلاح گفتن همشهری ما که اینجا خلبان هستن میرن برنامه میکنن بیچاره‌ها. شوهر خودم معلم زبان است، الان یک مغازه کوچیکی میفروشی رو بیچاره‌ها. من ندیدم همشهری‌هایی که تحصیل کرده باشن اینجا شاغل باشن. بهترین رشته توی مدرسه چیه؟ کریمی افغانیه. اون نسبت فامیلی هم داره؟ نه. مسئول خیلی افغانیه. اسم مدرسه چیه؟ یادتون نیست. مدرسه ایرانی یا افغانی؟ ایرانی. مدرسه یعقوبیان افغانیه؟ هیچ دوستی نداری توی مدرسه؟ چرا؟ سهره؟ ازش باش قهری؟ چرا؟ خب سهر تقوایی هم افغانی درسته؟ بعد به جز سهر تقوایی دیگه هیچ دوستی نداری؟ یعنی الان که سهر تقوایی بود و محمد تو حیات همینجور تکسی تنها میگیری؟ خب چون سعی نمی‌کنی با دیگران دوست بشی؟ راحت تری از این ممنونم. مرسی. حکومت بر اساس ولایت باشه و در رأس حکومت ولی فقیه قرار داشته باشه، این جامعه مجری عدالتش ولایت، اطاعتش بر همه انسان‌ها واجب و تخلف از او ظلم و گناه و مجری عدالت ولایت. امروز هم واقعیتش خوشا و سعادت همه انسان‌هایی که در جامعه زندگی می‌کنن که در رأس اون جامعه ولی فقیه حاکم. خانه گشتم بی تو همیشه با هم، شانه به شانه گشتم عشق یگانه من، از تو نشانه من، بی تو نمک نداره شیر و ترانه من، سرزمین من دست خط از جفای سرزمین من، بی سرود و بی صدای سرزمین من، دردمندی بی دوای سرزمین من، سرزمین من، کی غمی تو را سرود سرزمین من، کی رهی تو را گشود سرزمین من، کی به تو وفا نمود